سلام شنوندگان عزیز، سرخط خبرها از بخش دری آل انڈیا رادیو تقدیم می شود. گوینده میزبان شما تمثیل احمد. رئیس جمہور امریکہ جائزہ لیزیون افتخار به صدر اعظم ہند برای رهبری در ارتقاء مشارکت استراتژیک امریکا تقدیم می کند. وزارت امور خارجہ ہند قبل از برنامه پرواسی بھارتی دیوس کنفرانس مجازی راجب رسانیوں سرگرمی شراکت سازماندہی می دہد. چین تمرین قوای اش با پاکستان درمیان ہراسها درباره تمرین مالابار ہند توجیه می کند. نیکولای کوداشیف سفیر روسی در هند می گوید دوستی بین ہند و روسی با وجود تلاطم‌های جهانی نامحدود قابل اعتماد قوی و منسجم است. تعداد بهبودی کووید 19 در کشور بیش از 95.65 رسیده است. مشروع اخبار: کریمہ بلوچ یک کارکن در کانادا مرده پیدا شده است. کریمہ بلوچ یک کارکن که در مورد جنایت قوای کشور پاکستان و دولت آن کشور در بلوچستان ابراز داشت، در شهر تورنتو کشور کانادا مرده دریافت شده است. پلیس تورنتو برای معاونت عمومی برای انجام دادن عملیات جستجوی کریمہ بلوچ درخواست کرده بود که به روز یکشنبه مفقود شده بود. با این حال خانواده‌اش هنوز تایید کرده‌اند که جسد کریمہ بلوچ دریافت شده است. کریمہ بلوچ یک شخصیت برجسته در منطقه بلوچستان بود و پیشروی کارکن زنان دانسته شده بود. وی همچنین به مسئله بلوچستان را در جلسات سازمان ملل متحد در سوئیس مطرح کرده بود. نمایندگان مجلس ایالات متحده امریکا بیش از 892 بیلیون دلار امریکایی را به ویروس کرونا را تصویب کرده است که هدف آن یک حلقه نجات برای اقتصاد همهگیری کشور است. این لایحه کمک مذکور که در صورت تصویب توسط مجلس سنای آن کشور و امضای رئیس جمهور امریکا آقای ڈونلڈ ٹرمپ به قانون تبدیل خواهد شد. قصر سفید راجب این لایحه کمک گفت که آقای ڈونلڈ ٹرمپ بر لایحه مذکور امضا خواهد نمود. چین تمرین قوایش با پاکستان درمیان هراسها درباره تمرین مالابار هند توجیه می کند. صحبت‌های دوگانه چین بار دیگر آشکار شده است. این تمرین مداوم هوایی شاهین نهم مداوم خود با پاکستان توجیه کرده است. وی ماه گذشته در مورد تمرین مالابار هند ابراز نگرانی کرده باشد. آقای وانگ وینبین سخنگوی وزارت امور خارجه چین راجب تمرین شاهین نهم با نیروی هوایی پاکستان به عنوان یک ترتیب معمول دفاع کرد که به عقیده کارشناسان بازتابی از وضعیت استراتژیک بزرگتر نسبت به هند است. وی با پاسخ دادن سوالی گفت که از تمرین در حال انجام هیچ کشوری را هدف قرار نداده است. قوای هوایی چین و پاکستان تمرین سالانه شاهین نهم از 9 دسامبر در محل سندھ جنوبی پاکستان در نزدیک مرز ہند برگزار می کنند. ہند میزبان تمرین دریایی مالابار سال 2020 میلادی با امریکا، ژاپن و استرالیا انجام داده بود. رئیس جمهور امریکا جایزه لیزیون افتخار به صدر اعظم هند برای رهبری در ارتقاء مشارکت استراتژیک امریکا تقدیم می کند. آقای ڈونلڈ ٹرمپ رئیس جمهور ایالات متحده امریکا جایزه معتبر لیزیون افتخار به آقای نریندر مودی صدر اعظم هند به دلیل رهبری وی در ارتقاء اشتراک استراتژیک
بین دو کشور ہند و امریکہ ظہور ہند بعنوان یا قدرت جہانی به صدر اعظم ہند نریندر مودی را عطا کرد. آقای ترنجیت سنگھ سفیر ہند در امریکہ به نمایندگیش صدر اعظم امریکہ آقای رابرٹ اوبرائن مشاور امنیت ملی امریکہ این جایزه را در کاخ سفید پذیرفته کرد. صدر اعظم هند آقای نریندر مودی به قدردانی از رهبر وی دیدگاه ثابت قدم خود جایزه مذکور عطا شد که هند را به عنوان یک قدرت جهانی تصریح کرده و مشارکت استراتژیک بین هند و امریکا را به رسیدگی به چالش‌های جهانی افزایش داده است. اتحادیه اروپا برای استفاده کردن در 27 گروه ملت وکسین کرونا پی فیزر بیونتیک را تایید کرده است. اتحادیه اروپا واکسین ویروس کرونا که توسط شراکت پی فیزر و بیونتیک ساخته شده تایید نموده است. مرحله اول برنامه واکسیناسیون گسترده گروه 27 کشور از اواخر این هفته آغاز می شود. کمیسیون اجرایی اتحادیه اروپا چند ساعت پس از اعلام آژانس داروی اروپا چراغ سبز را روشن کرد و از استانداردهای کیفیت و امنی برخوردار است. اوراسولا وون رئیس کمیسیون مذکور در لاین گفت که خوراک‌ها برای همه کشورهای اتحادیه اروپا همزمان و با همان شرایط در دسترس خواهد بود. وی افزود که اولین مقدار واکسین طی چند روز آینده با تولید واکسین از سایت تولید پی فیزر در بلژیک ارسال می شود. سربازان پاکستان در منطقه پونچ جموں و کشمیر شلیک بیدلیلی انجام داد. سربازان پاکستانی عصر دیروز آتش بصره تجاوز کردند و به هدف شلیک‌های بیدلیل قرار دادن پست‌های پیشروی هند و مناطق غیر نظامی در کنار خط کنترل در منطقه پونچ جموں و کشمیر انجام دادند. سخنگوی دفاع هند گفت که تقریباً در وقت عصر سربازان پاکستانی شلیک با اسلحه کوچک و دنبال آن با مورتار همراه با خط کنترل مرز هند در سکتور بالاکوت منطقه پونچ آغاز کردند. در همین حال سربازان محافظ مرز هندی به درنگ پاسخ مثبت انجام دادند. وزارت امور خارجه هند قبل از برنامه پرواسی بھارتی دیوس کنفرانس مجازی راجع به رسانی و سرگرمی شراکت سازماندهی می دهد. وزارت امور خارجه هند قبل از برنامه پرواسی بھارتی دیوس یا کنفرانس مجازی به عنوان 75مین همکاری رسانه و نمایش در هند برگزار می دهد. این برنامه یکی از 5 کنفرانس پیش از به عنوان پرواسی بھارتی دیوس برگزار می شود. آقای ایس جے شنکر وزیر امور خارجه هند ریاست کنفرانس مذکور انجام خواهد داد. نیکولای کوداشیف سفیر روسیه در هند میگوید دوستی بین هند و روسیه با وجود تلاطم‌های جهانی نامحدود قابل اعتماد قوی و منسجم است. هند و روسیه دیروز یک دهه همکاری استراتژیک را جشن گرفتند. هند و روسیه دیروز یک دهه همکاری استراتژیک را جشن گرفتند. در همین روز سال 2010 بود که مشارکت استراتژیک روسیه و هند به یک همکاری استراتژیک ویژه و ممتاز ارتقا یافت. نیکولای کوداشیف سفیر روسیه در هند در گفتگو با رسانه‌ها اظهار داشت که دوستی هند و روسیه با وجود تلاطم‌های جهانی بے حد و مرز قابل اعتماد مستحکم و منسجم است. و گفت همکاری دفاعی بین دو ملت به سمت توسعه مشترک و تولید مشترک و تجهیزات جهانی پیشرفته است. صدر اعظم نریندر مودی میگوید ویتنام ستون مهم سیاست شرق هند و شریک حیاتی هند و اقیانوس آرام چشم انداز است. صدر اعظم هند آقای نریندر مودی روز دوشنبه اجلاس مجازی را با همتای ویتنامیش
آغای نیگوین زوان پوک برگزار کرد. این دو رہبر روابطی دو جانبی مباحثے مربوط به موضوعات منطقی و جهانی مورد علاقه دو طرف را بررسی کردند. آیا اقتصادی پس از همهگیری نیز در دستورکار قرار گرفت. آقای مودی در سخنان افتتاحی خود گفت ویتنام ستون مهم سیاست شرق ہند و شریق حیاتی چشم انداز ہند و اقیانوس آرام ما است. وی گفت رابطه ہند و ویتنام به صورت در حال رشد است و در حال گسترش به مناطق جدید است. وی گفت همکاری ہند و ویتنام میتواند به حفظ صلح و ثبات در منطقه ہند و اقیانوس آرام کمک کند. صدر اعظم ہند گفت ہند و ویتنام هفت توافق نامه جدید در زمینه های مانند دفاع، تحقیقات علمی، انرژی هسته‌ای و تجدید پذیر، پیتروشیمی ها و سایر موضوعات مختلف مانند درمان سرطان امضا کرده اند. پایان اخبار. تبصرہ روز عنوان است بے سوی اتکا بے خود در دفاع، نویسنده اتم کمار بسواس، مترجم خانم ہما ددوال، گوینده تمثیل احمد. تصویب شورای خریداری آلات نظامی برای خرید آلات دفاعی مبلغ 27,000 کروڑ روپیے از صنعت داخلی واقعاً به اقدامات ہند بے سوی آتم نربھر بھارت یعنی ہند متکی بے خود تشویق خواہد داد. صدر اعظم ہند آقای نریندر مودی در 12 مئی برای ہند متکی بے خود صدا نمود. وزیر مالی دولت ہند خانم نرملا سیتارمن در 16 مئی اعلان اصلاحات مخصوص به دفاع نمود. صدر اعظم مودی در ماہ فروری برای صادرات دفاعی ہند برای هدف 5 بیلیون دلار در 5 سال آینده تعیین نمود. وقتی که 11ویں نمایش دفاع در لکھنؤ گشایش داد. او شرکت های خصوصی را برای سرمایه گذاری در کشور دعوت نمود که دو هدف عمده سود بزرگ بر سرمایه گذاری و ساختن سومین بزرگترین اقتصاد آسیایی متکی به خود در تولیدات دفاع ایفا خواهد نمود. هیچ شک درباره جدیت دولت در این راه در ذهن کسی وجود ندارد. این اصلاحات هدف کاهش صورت حساب بزرگ واردات دفاع هند دارد. هند هدف ساختن هند متکی به خود در تولیدات دفاع دارد، طوری که برای کشور مشکل خواهد بود که متداوما منابع کشور را برای وارد کردن اسلحه‌جات نگرانی تخصیص کند. پیشنهادات خریداری تصویب شده جلسه آخر شورای مذکور شامل سیستم های کنترل و اختیاری زودی هوایی دیزاین و انکشاف یافته DRDO برای نیروی هوایی هندی، کشتی های گشتی دور از ساحل نسل آینده برای نیروی دریایی هند و پلهای مدولار برای ارتش هند می باشند. تصمیم هند برای گردیدن متکی به خود بر این قاعده اساس دارد که کشوری که برای آلات نظامیش بر واردات متکی می باشد هرگز قوی و قادر شده نمی تواند. سکتور دفاع بر احترام به خود و حق حاکمیت متصل است. باید اینجا تذکر شود که تصمیم دولت برای ساختن هند متکی به خود معنی آن را ندارد که درها برای سرمایه گذاران خارجی بسته اند، بلکه معنی آن را دارد که درهای زیادتر برای شرکت‌های خارجی برای تولیدات در هند باز شده اند. قبلا دولت تصمیم عمده برای تحمیل قیودات بر واردات 101 سلاح و سکوهای نظامی به شمول هلیکوپترهای جنگی سبک و کشتیهای زیر دریای مدرن و موشکهای کروز تا سال 2024 گرفته بود. این تصمیم فرصتی برای تولید آلات دفاع مبلغ 52,000 کروڑ روپے در ہند به دست داد.
صلاحیت های افزایش یافته در تولیدات دفاع نه فقط فرصت بزرگ اقتصادی برای صنعت داخلی ایجاد می‌کند بلکه نیز به کشور فایده استراتژیک در وضع سریعاً رو به تغییر جیوسیاسی فراهم می‌کند. در این مورد اولین اقدام باید تحمیل این پالیسی در قسمت‌ها که ما قبلا در آن مهارت داریم، مثلا تفنگ‌های توپخانه‌ای، موشک‌ها، پرتاب کننده راکت، چند بشکه‌ای، رادارها وغیره باشد.